اگر به دنبال راهی هستید که بتونید میل جنسی خودتون رو افزایش بدید و یا دوام رابطتون رو بیشتر بکنید و رابطه جنسیتون طول مدت بیشتری داشته باشه، این ویدیو راه چاره شماست. باید خدمتتون عرض بکنم که قبلا در رابطه با زودانزالی ویدیوی بسیار جامعی رو ساختم که در قسمت کارتا قرار میدم، حتما اون رو مشاهده بکنید. بسیار نکات مهمی در اون ویدیو گفته شده، اما این ویدیو کمی متفاوت تره. در این ویدیو ما راجع به میل جنسی صحبت میکنیم. میل جنسی تفاوت داره با ناتوانی یا اختلال در نعوذ و یا حتی خود زودانزالی. میل جنسی خودش به خودی خود یک مقوله جداست، به این گونه که فرد در حالتی که تحریک میشه نعوذ خوبی داره و یا حتی زودانزالی هم نداره، اما سخت تحریک میشه یا اصلا تحریک نمیشه. میل جنسیش بسیار پایینه و خیلی کم میل پیدا میکنه به داشتن رابطه جنسی. این باعث میشه که پارتنر خودش رو اذیت بکنه و گاهی با هم جور در نیاد سلایق جنسی دو نفر و این بالانس نبودن سلایق جنسی میتونه به مشکلات عدیده‌ای بین پارتنرها و زن و شوهرها ایجاد بکنه. در این ویدیو اومدم تا راه چاره این موضوع رو خدمتتون عرض بکنم. پوریا هستم و خیلی خوشحالم که دوباره افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم و خواهم داشت. در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری‌ها خواهیم داشت. چنلمون تک‌بعدی نیست و در مورد تمام ابعاد سلامتی در این چنل صحبت خواهد شد. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو روی حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید، چون شاید ویدیوی جدید سوال شما هم باشه. همچنین اگر از ویدیو خوشتون اومد یا از چنل خوشتون اومد، اون رو با دوستان و آشنایان خودتون به اشتراک بگذارید تا شاید مشکلی از مشکلات اونها هم در این چنل حل بشه که این باعث افتخار منه و هدف منه. در رابطه با میل جنسی، اگر شما هم جزو افرادی هستید که دچار کمبود میل جنسی هستید، خبر مهم اینه که راه‌های بسیار عدیده‌ای وجود داره در طب سنتی و طب شیمیایی و طب روز دنیا که بتونه شما رو در این زمینه درمان بکنه و قطعاً ساید افکت هایی داره تمامی این درمان ها که من برآیند درمان و ساید افکت اون رو خدمتتون عرض میکنم. یکی از مهمترین مشکلاتی که همیشه تقویت جنسی مردان برای اونها میتونه ایجاد بکنه مسئله ریزش موی ارثی هستش که در رابطه با این موضوع هم ویدیو بسیار جامعی در این چنل ساختیم که به جرئت در هیچ جا، در هیچ سایتی و در خود یوتیوب در هیچ ویدیویی توضیحات به این تکمیلی و جامعی رو پیدا نخواهید کرد و اگر هم پیدا بکنید بعد از ما بوده این ویدیوهایی که ساخته شده و ویدیوی ما اولین ویدیویی بود که به این صراحت و به این تکمیلی این موضوع رو توضیح داد و حتما اون رو هم مشاهده بکنید اگر مشکل ریزش موی ارثی دارید که خب اکثر مردان به این موضوع دچار هستن، فقط حد اون متفاوته. در بعضی ها خیلی سریعتر و شدیدتره و در برخی کنتر پیش میره. اما ما در اون ویدیو توضیح دادیم که چجوری کلا روندش رو به شدت کند کنید و یا حتی بتونید اون رو متوقف بکنید. بگذاریم از این موضوع، میپردازیم به افزایش میل جنسی. ببینید، کمبود شهوت جنسی، اول این رو بگم که این ویدیو مخصوص مردان نیست. کمبود شهوت هم در مردان مورد بررسی قرار میگیره هم در زنان. کمبود شهوت جنسی در زنان نسبت به مردان شیوع بیشتری داره، اما این امر به هر صورت در هر دو جنس دیده میشه. تحقیقات نشون میده که 32% از زنان و 15% از مردان فاقد تمایل جنسی منظم هستن. فرقی نمیکنه که شما در قسمت پایین یا بالای طیف سنی قرار گرفته باشید. شهوت جنسی پایین در هر سنی میتونه بنا به دلایل مختلف از جمله افسردگی
استرس، مشکلات ارتباطی، داروهای خود تجویز شونده، سطح پایین تستوسترون و ورزش کم و سبک زندگی ناسالم، مصرف مواد مخدر یا الکل زندگی شما رو تحت تأثیر قرار بده. در نتیجه افراد به دنبال افزایش این شهوت هستند که خودشون گاهی به دست خودشون اون رو به اخلال میاندازند. اما اگر شهوت جنسی شما هم ضعیفه، بهتره بدونید که گروه زیادی از افراد با این مشکل مواجه هستن. این شاید تسکینی باشه بر دل خیلی هایی که این مشکل رو دارند. بدونید که تنها نیستید که هیچ، بلکه گروه بزرگی از افراد در دنیا به این مشکل دچار هستند. اما روش درمانی طبیعی فراوانه برای این مشکل و شما میتونید برای افزایش شهوت جنسی خودتون هر کدوم از این روش ها که میپسندید رو انتخاب کنید. نکته دیگری که در این ویدیو میخوام مطرح بکنم و باید بهتون یادآوری بکنم اینه که من به عنوان یک پزشک وظیفم این هستش که تمام درمان ها رو خدمت شما معرفی بکنم. من سعی میکنم جامع ترین و بروزترین اطلاعات پزشکی رو در اختیار شما قرار بدم. صرف طب سنتی طبی نیستش که شما بخواید به اون تکیه بکنید و هر آنچه در این طب گفته میشه رو قبول بکنید، بلکه مجموعی از آنچه در علم پزشکی روز دنیا گفته میشه، درمانهای شیمیایی، درمانهای کلینیکال و بعد در آخر طب سنتی میتونه راهکار شما باشه. طب سنتی به این دلیل محبوب تره که افراد بدون مراجعه به پزشک خودشون در خانه با گیاهان طبیعی و با مواد طبیعی میتونن به درمان خودشون بپردازن. اما همیشه جوابگو نیست و خیلی وقتها میتونه باعث بشه که وقتی جوابگو نیست این درمان، افراط به خرج بدن افراد در به کار بردن این درمان و این افراط باعث به وجود اومدن مشکلات عدیده دیگری بشه. مثلا افراط در خوردن گیاهانی که باعث تقویت جنسی در افراد میشه، شاید مشکل شما رو به صورت کامل حل نکنه، مشکل از جای دیگری باشه، ولی از اون طرف باعث بشه شما به مشکلات هورمونی و ریزش مو دچار بشید. اما میپردازیم به اصل موضوع. ببینید، اگر هدف شما افزایش شهوت جنسیه، باید تغییراتی در سبک زندگی خودتون ایجاد بکنید. برای مثال باید سطح استرس خودتون رو کاهش بدید، خواب خودتون رو افزایش بدید، از داروهای مقوی غرایز جنسی در وعده غذایی خودتون استفاده بکنید، ورزش کافی و مناسب رو برای بازگشت به وضعیت شهوت جنسی مطلوب در برنامه خودتون بگنجونید. اینها تکنیک هایی هستن که میتونن بدون داروی مضر شهوت جنسی شما رو افزایش بدن. ورزش رو خیلی ها دست کم میگیرن. ببینید، ورزش منظور باشگاه رفتن نیست. ورزش منظور هر نوع تحرکی است که باعث بشه شما بدنتون داغ بشه و عرق بکنید و به شدت خستگی و داغ شدن و افزایش گردش خون رو در بدن خودتون احساس بکنید. افزایش گردش خون مهمترین فاکتوریه که باعث میشه یک نفر شهوت بالا یا شهوت پایینی داشته باشه. اما طب سوزنی و طب چینی برای شهوت و ارگاسم زنان استفاده میشه. جالبه بدونید که 43% خانوم ها به لذت جنسی کامل نمیرسن و به ارگاسم کامل نمیرسن. در کل به ارگاسم رسوندن خانوم ها معمولاً کار سختی است برای مردان. تمایلات جنسی ترکیبی از عوامل بیولوژیکی، روحی، معنوی و غیره هستند، مخصوصاً در رابطه با خانوم ها. طب سوزنی با کاهش استرس، تنش و اضطراب، به راحت تر رسیدن زنان به ارگاسم و درمان اختلالات تولید مثل و باروری رو میتونه باعث بشه. اما طب سوزنی چگونه میتونه به ارگاسم زنان کمک بکنه؟ ببینید، طب سوزنی باز هم با بالا بردن گردش خون در بدن باعث افزایش حواس چهارگانه و واکنش بدن میشه. این نکته رو باید خدمتتون بگم که افزایش هر نوع حسی در بدن، چون گیرنده های هورمون ها، گیرنده های مختلف در بدن با گردش خون هستند که فعال میشن. به خاطر همینه که میگم گردش خون مهمترین فاکتور در میزان شهوت و در کل عملکرد جنسی در افراد هستش.
حالا طب سوزنی باعث افزایش حواس چهارگانه و واکنش بدن میشه به تنظیم و تعادل هورمون زنان که ارتباط مستقیمی با میل جنسی اونها داره کمک میکنه. طب سوزنی استرس و اضطراب رو کاهش میده و از این رو با بالا بردن سطح انرژی توانایی بدن رو برای لذت بردن از رابطه جنسی بیشتر میکنه. مسائل ناتوانی جنسی و یا مشکل در رسیدن به ارگاسم دقیقاً مربوط به عملکرد جنسی و یا اندام جنسی نیست. طب سوزنی یک درمان جامعه که این روش کلیه عواملی که باعث کاهش میل جنسی و لذت جنسی میشه رو به خصوص در خانوم‌ها کنترل میکنه. شهوت جنسی عبارت است از نیروی جنسی یا تمایل به فعالیت جنسی. شهوت جنسی اندک در زنان و مردان ریشه های مشترکی هم داره و وابسته به سن و جنسیت هم هست. در مورد مردان کاهش تدریجی شهوت جنسی با افزایش سن یک امر بدیهیه. مردان با یکدیگر تفاوت دارن، اما اکثریت اونها در دهه‌های 60 و یا 70 زندگی خودشون شهوت جنسیشون رو به نزول خواهد رفت. اگر پیری ریشه کاهش شهوت جنسی نباشه، عامل اون میتونه در مردان چیزهایی مثل افسردگی یا رویارویی با استرس فراوان باشه. دیگر دلایل کاهش نیروی جنسی در مردان عبارتند از عوارض جانبی داروها، کاهش هورمون جنسی مردانه یا همون تستوسترون به دلیل اختلال در ترشح هورمون‌های درونریز یا توقف تنفس. حقیقتی که اطلاعات اندکی در مورد اون وجود داره اینه که توقف تنفس در خواب میتونه به کاهش غیر طبیعی سطح تستوسترون منتهی بشه. سطح پایین تستوسترون میتونه اختلال کارکردی نعوذ رو به دنبال بیاره و عارضه‌ای که در اون مردان نمیتونن نعوذ خودشون رو حفظ بکنن رو برای اونها به وجود بیاره. اگرچه هر دو مشکل با کاهش تستوسترون ارتباط دارن، اما باید توجه داشته باشید که مشکل نعوذ و کاهش شهوت جنسی معادل نیستن که در اول ویدیو هم خدمتتون گفتم، یا حتی ممکنه که همزمان هم اتفاق نیفتن. مردانی که به سختی به نعوذ میرسن یا نمیتونن اون رو حفظ بکنن، شهوت جنسی طبیعی و یا حتی بالایی میتونن داشته باشن. یعنی لزوما کسی که مشکل نعوذ داره مشکل شهوت جنسی نداره. اما چه زمانی شهوت جنسی در زنان کاهش پیدا میکنه؟ دلایل مختلفی وجود داره، اما بیشتر دلایل روانشناسی هست در خانم‌ها. تمایلات جنسی زنان چندگانه و معمولاً پیچیده است. دلایل شایع کاهش شهوت جنسی در زنان عبارتند از مشکلات ارتباطی با شریک جنسی، تأثیرات فرهنگی و اجتماعی که حالا میتونه شامل استرس شغلی، تصاویر رسانه‌ای جنسی گرایی و غیره باشه و بیماری‌هایی مثل فیبروز، اندومتریوز و مشکلات تیروئیدی. اما کاهش تستوسترون تنها در مردان مشکلات جنسی به همراه نمیاره. این شاید براتون جالب باشه که زنان هم ممکنه سطوح پایین تستوسترون رو تجربه بکنن. پیک سطح تستوسترون در زنان در اواسط دهه 20 و به صورت پایدار تا زمانی که زن به یائسگی میرسه کاهش پیدا میکنه. پس از یائسگی سطح تستوسترون زنان به یک باره کاهش چشمگیری پیدا میکنه و تمایل جنسی هم با کاهش چشمگیری همراه میشه. قرص‌های کنترل بارداری و سایر اشکال پیشگیری هورمونی از بارداری هم میتونن تأثیرات منفی بر شهوت جنسی زنان بذارن. حالا باید در رابطه با راهکارهای افزایش شهوت جنسی بحث بکنیم. 2 ماده شیمیایی زیستی مهم وجود دارن که بر سطح شهوت جنسی زن و مرد تأثیر میذارن. این 2 ماده که قبلا هم راجع به اونها صحبت کردیم عبارتند از دوپامین و پرولاکتین. راجع به پرولاکتین قبلا کمتر صحبت کردیم، اما در رابطه با دوپامین شهوت جنسی رو افزایش میده، اما پرولاکتین اون رو کاهش میده. اگر همزمان از داروی دیگری استفاده میکنید باید بدونید که داروی مربوطه میتونه روسازی پرولاکتین و دوپامین رو افزایش بده یا مهار کنه. هر یک از این سناریوها میتونه شهوت جنسی رو کاهش بده و عوارض جانبی جنسی دیگری رو هم به همراه بیاره. در مردان سطح پایین پرولاکتین با چندین نشانه سلامت جنسی ضعیف و سلامت روانشناختی
ارتباط داره. سطوح پایین پرولاکتین با شاخص توده بدنی بالا، سطوح بالای قند خون، سطوح پایین فعالیت فیزیکی و احساس سلامت کمتر ارتباط دارن. در کل پرولاکتین از محصولات و مشتقات پروژسترون در بدن مردان هستش و بهترین راه برای اینکه مطمئن بشید که پرولاکتین بالایی ندارید دادن آزمایش خون و اندازه‌گیری سطح هورمون‌های جنسی هستش. و اگر پرولاکتین بالا باشه، خب دارویی که در علم پزشکی برای اون وجود داره کابرگولینه، اما هرگز نباید با خود تجویزی اون رو مصرف بکنید. اما مشکلات ارتباطی، افسردگی، داروهای خود تجویز شونده، اعتیاد به الکل، سوء مصرف مواد یا بیماری‌های مزمن مثل دیابت میتونن باعث کاهش شهوت جنسی در هر دو جنس باشن. BMI بالا هم میتونه مشکلاتی رو برای مردان و زنان به همراه بیاره. مردان چاق با مشکلات نعوذ بیشتری دست و پنجه نرم میکنن، اما مطالعات نشان داده که کاهش چند درصد از وزن میتونه عملکرد جنسی زنان و مردان رو به شکل چشمگیری افزایش بده. مطالعه صورت گرفته در دانشگاه دوک نشون میده که افراد چاق 25 برابر بیشتر در معرض مشکلات جنسی قرار دارن. اما غذاهای مفید برای شهوت جنسی که میدونم این بخش قطعاً بخش مورد علاقه شما خواهد بود، چه چیزهاییه؟ ببینید، مواد طبیعی تقویت کننده غرایز جنسی شامل انجیر، موز، آووکادو که جزو مواد طبیعی تقویت کننده غرایز جنسی هستن. این مواد مملو از ویتامین ها و مواد معدنی هستند که میتونن به افزایش جریان خون کمک بکنن و افزایش طبیعی شهوت جنسی رو به همراه داشته باشن. مواد غذایی سرشار از ویتامین C هم از این مورد مستثنا نیستن. در غذای روزانه خودتون مقادیر کافی رو باید ویتامین C مصرف کنید، حالا یا از طریق بروکلی، پرتقال، فلفل قرمز و گوارا و یا از طریق مکمل‌های ویتامین C. اما غذاهای سرشار از آهن، به خصوص در مورد خانوم‌ها، سطوح پایین آهن تأثیر بسیار منفی بر تمایل جنسی، تحریک، روانشدگی و توانایی رسیدن به ارگاسم میتونه داشته باشه. منابع مهم آهن شامل سبزی‌های سبز برگ تیره مثل کلم و اسفناج و گوشت تغذیه شده با علف. این خیلی مهمه که اون دام حتما باید از یک علف سالم و با کیفیت تغذیه کرده باشه که پیشنهاد میشه از گوشت‌های ارگانیک استفاده بکنید. غذاهای مملو از کلاژن، ببینید تولید کلاژن با افزایش سن کاهش پیدا میکنه. این امر بر سلامت پوست تاثیر منفی داره و مانع از سفت موندن پوست میشه. این پدیده حفظ نعوذ رو برای مردان دشوار میکنه و میتونه به شل شدن دیواره واژن در زنان هم منتهی بشه. برای افزایش سطح کلاژن، آب گوشت و پودر مکمل کلاژن رو مصرف بکنید. ویتامین C هم به افزایش کلاژن کمک میکنه. سیب زمینی شیرین یا سیب زمینی هندی مملو از پتاسیم و ویتامین آ که باز هم میتونه گردش خون رو بالا ببره و از این طریق میتونه میل جنسی رو در افراد افزایش بده. هندوانه در سال 2008 یه سری تحقیقات راجبش انجام شد و فهمیدن که میتونه تأثیری شبیه به ویاگرا داشته باشه. مواد مغذی داره در خودش مثل لیکوپن، بتا کاروتن و سیترولین که میتونه به شل شدن عروق خونی کمک بکنه. اگرچه هندوانه مانند ویاگرا اختصاصی اندام نیست، اما میتونه بدون عوارض جانبی شهوت جنسی شما را افزایش بده. ادویجات مثل جوز هندی و میخک بسیار مفید هستند چون غنی از آنتی اکسیدان ها هستند و برای سلامت عمومی از جمله شهوت جنسی بسیار مفید هستن. عصاره جوز هندی و میخک میتونه رفتار جنسی حیوانات نر رو افزایش بده. میخک میتونه تنفس نامطلوبی که مطرح کردیم که در خواب ممکن اتفاق بیفته رو هم در افراد بهبود ببخشه. پس از مصرفش غافل نشید. شکلات تلخ هم که بارها گفتیم میتونه به رهاسازی فنیلتیامین و سروتونین منتهی بشه که بر بهبود خلق و خو و شهوت جنسی قطعاً تأثیر داره. مغزهای برزیلی که
غنی از سلنیوم هستند، آجیل هایی که نقش مهمی در حفظ سطوح بالای تستوسترون دارند. بادام که غنی از روی، سلنیوم و ویتامین ای، مواد معدنی و اسیدهای چربیه که میتونه به بهبود سلامت جنسی و باروری کمک بکنه. و در نهایت آب. مصرف آب کافی میتونه مانع از کاهش شهوت جنسی بشه، چون دهیدراسیون شدن بدن میتونه عوارض جانبی رو به دنبال داشته باشه که با شهوت جنسی در تعارض هستن. اگر میخواید با خستگی، سردرد، خشکی واژن و کم بودن میل جنسی مقابله کنید، بهتره که آب کافی مصرف بکنید. در مورد غذاهای مضرم، غذاهای فرآوری شده، پروتئین‌های با کیفیت پایین که شامل گوشت‌های کارخانه‌ای حاوی هورمون و آنتیبیوتیک هستند، غذاهای سرشار از سدیم مثل غذاهای کنسروی و فرآوری شده، لبنیات سنتی مثل شیر، پنیر و دیگر محصولات لبنی تهیه شده از شیر گاو میتونه هورمون‌های مضری داشته باشه که بر سطح استروژن و تستوسترون تاثیر منفی دارن. قند به طور کلی بر تمام هورمون‌های جنسی و خیلی چیزهای دیگه تاثیر منفی داره. مطالعات نشون داده که قند تاثیر اختصاصی بر سطح تستوسترون داره. قطعاً باید اگر میخواید سلامت جنسی داشته باشید از مصرف الکل و مواد مخدر به دور باشید. اما در رابطه با مکمل هایی که بخواید مصرف بکنید و به شهوت جنسی و نعوذ خوب و مدت زمان بیشتر رابطه برسید، سرآمدشون الارژنینه که به اتساع عروق خونی و بهبود سطح جریان خون در تمام بدن به ویژه در ناحیه تناسلی کمک میکنه. 1000 دوز به صورت 2 بار در روز مصرف بکنید تا بهترین نتیجه رو ازش بگیرید. مکمل جینگو 120 گرم در روز میتونه جریان خون به اندام تناسلی رو افزایش بده. تریبولوس 85 الی 250 گرم 3 بار در روز مصرف بکنید. در پزشکی سنتی چین به عنوان یک ماده تقویت کننده غرایز جنسی استفاده میشه. اما تریبولوس یک پروهورمون هستش که میتونه باعث ساخت دیهیدروتستوسترون بشه و ریزش موی شما رو افزایش بده. در مورد افرادی که ریزش موی مردانه دارن مصرف تریبولوس هرگز توصیه نمیشه. اما ماکا 250 گرم 3 بار در روز، ویتامین B3 یا نیاسین که یک گشاد کننده عروقیه میتونه به بهبود جریان خون کمک بکنه. در مورد زنان هم جنسینگ پاناکس، ماکا و آهن مکمل هایی هستش که میتونن مصرف کنن. همچنین یوهیمبین و آشواگاندا، البته اینها برای مردان هم میتونه مفید باشه. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید و در تمام ابعاد سلامتی سرآمد باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.